بسم الله الرحمن الرحیم. با تقدیم سلام و احترامات به شما محصلین عزیز، خدا کنه دارای صحت کامل باشید. با امید صحتمندی و موفقیت شما در صبح عزیز، درس امروزی ما در لکچر دهم ایمیونولوژی هستیم و در این لکچر ما سر هایپرسنسیتیویتی یا فرد حساسیت بحث میکنیم. در اول تعریف میکنیم خود فرد حساسیت چی هستن، چی اهمیت داره. در صبح عزیز یکی از موضوعات بسیار مهمه، یکی از موضوعاتی که ما همیشه در هر بخش طب به او روبرو میشیم، او همی هایپرسنسیتیویتی یا فرد حساسیت میباشه که مریض های بیشتر فرد حساسیت به ما مراجعه میکنن و یکی از موضوعات بسیار مهمه است و مریض های بیشتر داره. اکثر مریض ها همی فرد حساسیت دارن. خب اول خود تعریف میکنیم که خود فرد حساسیت چی هستن و به چند نوع است. سر ازی بحث میکنیم. دوستان به عزیز، شما در لکچرهای قبلی ما دیدیم که سیستم معافیتی ما در مقابل میکروب ها، در مقابل انتانات چی میکنن، از خود عکس العمل نشان میداد و این عکس العمل قسمی بود که به سیستم خود ما را، به سیستم وجود ما چی میکردن، ضرر نمیرساندن و تنها میتونست که عموم میکروب ها را از بین ببره. حال هرگاه میگه سیستم معافیتی باعث تخریب انساج بدن ما شوه و خود انساج بدن ما را تخریب بکنه، پس بازی را باز به نام چیاد میکنیم؟ به نام فرد حساسیت و هایپرسنسیتیویتی یاد میکنیم. درسته به عزیز، فرد حساسیت و الرژی کلمات مترادفی هستند که به یک دیگر استعمال میشه. هرگاه ما کم دقیق شویم میبینیم که درسته به عزیز، خود الرژی که هست یک نوعی هست فرد حساسیت می باشه، یعنی الرژی از جمله تایپ 1 هایپرسنسیتیویتی هست که واسه سر از این ما بحث میکنیم و در این حساسیت چی هستن؟ انتیبادی آی جی ای رول داره. خب دوستان عزیز، وجود انسان ها بعضی فاکتورهای محیطی را باعث انتیجن میشناسن که همی انسان های نرمال این فاکتورها را باعث انتیجن نمیشناسن و در مقابل از همی ما چی میکنه؟ از سیستم معافیتی ما حاصل عمل نشان میده و بالاخره باعث سیلی میشه که خود انساج چی بکنه؟ تخریب بکنه. و درسته به عزیز، این فاکتورهای بیرونی کدام ها هستن که یک انسان در مقابل از چی میکنه؟ از سیستم معافیتی در مقابل از عکس العمل نشان میده. مثلا بلند گل ها اکثرا انسان هایی که نرمال هستن در مقابل از چی میکنه؟ عکس العمل نشان نمیده، ولی بعضی از کس ها را شما دیده باشید که با آمدن فصل بهار با همین بلند گل ها چی هستن؟ حساسیت دارن. یا مثلا تمام انسان ها در مقابل دواها و مواد غذایی چی داره؟ حساسیت نداره، ولی بعضی از کس هایی هستن که در مقابل از چی میکنن؟ مواد غذایی و در مقابل گل ها، مثلا در اطریات و مثلا چیزهای دیگه چی میکنن؟ در مقابل از حساسیت دارن. اما انسان ها ندارن، انسان های نرمال این حساسیت ها را ندارن. درسته بازی، به اساس میکانیزم اکسل فرد حساسیت یا هایپرسنسیتیویتی درسته بازی به چهار نوع میباشه که شما ببینید که تایپ 1 است، تایپ 1 هایپرسنسیتیویتی، تایپ 2، تایپ 3 و تایپ 4 میباشه. اینجا ببینید درسته بازی نام های مترادفی از این ذکر کرده و اینجا گفته که امینوتی کدام انتیبادی ها در این رول داره و اکتیویشن آف کامپلیمنت سیستم که کامپلیمنت سیستم کدام از این فعال میکنه و کدام معافیت ما فعال نمیکنه. درسته بازی ما امروز سر تایپ 1 هایپرسنسیتیوی بحث میکنیم، در لکچرهای بعدی باز سر تایپ 4 و تایپ 3 تایپ 4 سر ازی ها بحث میکنیم. درسته به عزیز، تایپ 1 هایپرسنسیتیویتی ایره انافلاکتیک هایپرسنسیتیویتی یا ایمیدیت هایپرسنسیتیویتی هم میگه و ده ای که از درسته به عزیز انتیبادی چی داره؟ انتیبادی آی جی ای رول داره، کامپلیمنت سیستم ده ای فعال نمیشه. ده ایجا چه قسمی از درسته به عزیز که فسان سر ازی باز با تفصیل بحث میکنیم شما ببینید. اگر اینی جا میگه ای مسل ما باشه، درسته به عزیز ده ای مسل در سطح ازی چی میکنه؟ انتیبادی قرار میگیره و ای انتیبادی که در سطح از همی مسل قرار گرفت درسته به عزیز، باز ای انتیبادی چی میکنه؟ که تیگ انتیجن ده ایجا اجرا میشه و چی میشه؟ معافیت یا هایپرسنسیتیویتی یا حساسیت به وجود میاد. خب در تایپ 2 هایپرسنسیتیویتی که را باز به نام سایتوتوکسیک هایپرسنسیتیویتی یاد میکنه، درسته باز در این نوع باز چی میکنه؟ انتیبادی آی جی ما رول داره، کامپلیمنت سیستم هم چی میشه؟ فعال میشه که باز در لکچرهای بعدی باز سر تفصیل بحث میکنیم. به جای حال یک مقایسه کرده که تایپ 1 و تایپ 2، تایپ 3 و تایپ 4 سم چی فرقا داره، دیگه یک مقایسه کرده پس اون که ما سر ازی به تفصیل بحث کردیم، اینی فرقا رو باز شما خودتون میفهمید. مثلا در تایپ
2 گست کامپلیمنتشن فرم میشه، در تایپ 3 کامپلیمنت فرم میشه، در تایپ 2 تایپ در تایپ 1 و تایپ 2 تایپ 3 ایده یک هستن، آنتی بادی ها رول داره و در تایپ 4 گست واز ریسپانسیبل سی دیج آنتی بادی رول نداره، مجرات تی سل و ماکروفاژ رول داره. خب تایپ 1 هایپر سنسیتیویتی چی است؟ قبل از اینکه سر مکانیزم از بس بگیم که چطور بوج می درست بازی شما در شنیده باشه یا مثلا مریض ها را دیده باشین که یک نفر امرای دوا برز میگه تطبیق شد، بعد از بایی چی شد؟ حساسیت پیدا شد، یا مثلا در مقابل از دوا میگه حساسیت پیدا کرد، یا مثلا کسایی را دیده باشین که زمانی که همی فصل بهار میرسه گل ها شکوفه میکنه، یا در مقابل از اون چی داره؟ حساسیت ها داره، یا برای از این مثلا به شخص نفس تنگی پیدا میشه، یا مثلا اینی که افرازات بینی از چی میشه بیشتر میشه، یا مثلا یک کسی میگه در مقابل غذا ها را که بخوره برای از اون میگه حساسیت که تزی غذا حساسیت داره، یا مثلا کسایی که امروی اتریات حساسیت داره. اینی تمام حساسیت ها را که شما میبینید در سبزی از جمله یه تایپ 1 هایپر سنسیتیویتی هستن. خب ای که چطور در امی هایپر سنسیتیویتی ها چطور با وجود میاد، به کدام میکانیزم سر ازی بحث میکنیم؟ در سبزی شما در اینجا ببینید میگه در این نوع عکس العمل چی در سبزی مسل رو در این نوع عکس العمل در سبزی چی داره؟ مسل ما رول داره و انتیبادی آجی ای در مقابل امو انتیجن که تولید میشه، باز همین انتیبادی آجی میه سر مسل قرار میره. بعد از یک سر مسل قرار گرفت، مسل انتیجن انتیبادی کامپلکس صورت گرفت، سر مسل قرار میره، باز مسل چی میکنه؟ درسته بازیز یا دیگرانده نشان میکنه، افراز کمیکال میدیوتورا را میکنه، استرامین، سروتین، لیکوترین و اینی مواد کمیکال میدیوتور هایی که افراز شد، باز یا چی میکنه؟ باعث چی میشه؟ تایپ 1 هایپرسنسیتیو میشه و باعث عکس العمل های موضعی و عکس العمل های سیستمیک با وجود میاد. شما دیجا میکانیزم تایپ 1 هایپرسنسیتیویتی رو ببینید که چطور با وجود میاد. دوستان عزیز اینجا ببینید یک چی هستن، یک آلرژن یا همون چیزی که شما که تزو حساسیت دارین صحیح هستن، یک آلرژن یا آنتیجن یا چیز بیگانه که همون شخص که تزی چی داره حساسیت داره. بار اول ای که آمد دوستان عزیز ببینین که اجرات انتیجن پریزنتینگ سل مثلا ماکروفاژ ها یا دندرایت ها ایرج کردن، بالا کردن، باز با مکانیزمی که در لکچر های قبلی ما سر از بحث کردیم که ام سی مولکول ام سی کلاس 1 ایرا میگیره، بعد از اون ایرا بچی میکنن پریزنت میکنن با اجرات تی سل. با اجرات تی سل که پریزنت شد در سبب عزیز این اجرات تی سل حالا چی میکنه؟ اجرات سی دی 4 ما این باعث تنبه بی سل میشه. بی سل با ما چی میکنه در سبب عزیز؟ بی سل باز با پلازما سل تبدیل میشه. پلازما سل در سبب عزیز باز چی میکنه؟ آنتی بادی در تولید میکنه. کنم آنتی بادی تولید میشه در حالت در سبب عزیز آنتی بادی آی جی ای تولید میشه. آنتی بادی آی جی که تولید شد، این آنتی بادی ها حال هر جایی که مسل باشه میاد سر از این مسل چی میگیره؟ قرار میگیره. این حجره ما حجره مسل از در سبب عزیز شما ببینید که در سطح از این چی قرار داره؟ آنتی بادی آی جی ای قرار داره. و خب این خب بار اول بود که در مقابل اینی الرژن ما در مقابل از این چی شد؟ انتیبادی تولید شد. کدام انتیبادی تولید شد؟ انتیبادی آی جی ای تولید شد. حالا این انتیبادی در سر سطح مسل قرار داره. خب اگر بار دوم امی الرژن امی هر چیزی که هست کتازی این شخص کتازی ما حساسیت داره، مثلا اگر یه دوا باشه مثلا بلند گلها باشه، خب این میای اینی انتیجن الرژن که اومد کسکته چی میشه؟ کته انتیبادی آی جی یک جا میشه. ببینید کته انتیبادی آی جی که یک جا شد، انتیجن انتیبادی کامپلکس که ساخته شد، خب باز از این باعث تنبیه چی میشه؟ باعث تنبیه در سوی عزیز مسل میشه. و مسل حالا چی میکنه؟ با ما ببینید که افراز هسترامین، لیکوترین و آدر کمیکل میدیاتور ها را میکنه، که بعد از این میخوانیم که این هسترامین هایی که افراز شد حال چی تاثیر داره، مثلا لیکوترین هایی که افراز شد چی تاثیر داره. خب در سبب از اولی که امی تنبیه که از یک انتیجن امی انتیبادی آی جی ای که امروی از این الرژن یک جا شد، خب باعث دیگرانیلشن مسل شد. از در گرانیل های مسل داخل مسل که کدام برین ها بود، از او استرامین افراز شد، سریتولین افراز میشه، مثلا ایزینوفیل که مولتکتین فاکتور ها افراز میشه.
حال استامین که افراز شد، استامین چی تاثیر داره؟ یکی درسته به عزیز باعثی باز دایلیتشن میشه، باعثی توسوی اوه ها میشه، واسکلر پرمیبیلیتی دیگه چی میشه؟ بیشتر میشه. و دیگه ای که درسته به عزیز باعثی برانکو سپزم میشه، دیگه ای که درسته به عزیز افرازات و قدوات چی میکنه؟ زیاد میکنه و باید ترتیب چی میشه؟ حساسیت ها را به وجود میاره. دیگه ای که دوست به عزیز در مرحله اول اینه هستامین ها و هستامین، لیکوترین، ازنفیل کمتاکتیو فکتو، سیروتونین، می باشین لیکوترین، هستامین، سیروتونین و ازنفیل کمتاکتیو فکتور هایی که در دفعه اول افراد میشه، ایره پرامری مدیاتور ها میگه. بعد از او باز از غشه های حجروی از این مسل دوسته به عزیز که پتوی اراشونین کسی در تقدیم میکنه، از این چی میشه؟ لیکوترین ها افراز میشه و این لیکوترین ها را باز بنام چی میکنه؟ سیکندری میدیاتور ها یاد میکنه و امی لیکوترین ها باز تاثیرات مشابه هستامین نداره، ولی از قوی تر از هستامین میباشه. دیجه هم امی شکل پیشتر گفتیم که ایره دیجه تشریح کردن. خب درسته به عزیز در این شکل شما دیدین که همی الارژن آمد توسط حجرات انتیجن پریزنتین سل پریزنت شد به حجرات تی سل، تی سل بی سل فعال کرد، بی سل به پلازما سل تبدیل شد، پلازما سل انتیبادی ای جی تولید کرد، انتیبادی ای جی ای آمد سر مسل قرار گرفت و بار دوم همی انتیجن که آمد سر از تیار انتیبادی ای جی سر مسل قرار داشت و الارژن که تزی یک جا شد باعث دیگرانیلوشن مسل شد و مسل افراز چی نوع کرد درسته به عزیز؟ اولی که پرایمری میدیوتور ها را افراز میکنه، از جمله پرایمری میدیوتور ها کدام بود؟ یکی سیروتونین است درسته به عزیز، ایزنوفیل کمتاکتین فاکتور و دیگه هم هستامین میباشه. حالا هستامین که افراز شد چی تاثیرات داره؟ یکی درسته به عزیز باعث برانکوسپازم میشه، باعث وال دایلیتیشن میشه و باعث چی میشه؟ افراز مخاط میشه. دیگه هم سیروتونین تاثیرات مشابه استامین داره. دیگه هم ایزنوفیل کمتاکتین فاکتور چی میکنه؟ باعث جذب ایزنوفیل میشه و ایزنوفیل انزیم ها را افراز میکنه، انزیم های استامینیز و ارایل سلفاتیز که این تاثیرات استامین و لیکوترین چی میکنه درسته به عزیز؟ پایین میره، کم میره. و دیگه ای که سیکندری میدیاتور ها که هستن، این نوع میدیاتور ها میگه از ابتدا در مسل وجود نداره و بعد از عکس العمل انتیجن آنتیبادی بوج میره و این میدیاتورها در سبب از غشای حجروی مسل از متابولیسم اراشونین کسید میشه بوج میره. شما در بیش میخوانی که اراشونین کسید باز با دو پاتویر تخمی میکنه، یک سایکل اکسیژن است، لایف اکسیژن است که در نتیجه ازی باز پروستاگلاندین ها و لیکوترین ها چی میشه؟ افراز میشه. خب این لیکوترین که افراز شد در سبب از این، حالا این لیکوترین چی تاثیر داره؟ این هم باعث اسپازم عضلات مسل میشه، میره مثلا باعث توسعه ها میشه و دیگه که متکسس مثبت میکنه، یعنی ایزونوفیل و بازوفیل و نیتروفیل دم ساحت میکنه میاره. و پروستاگلاندین چی تاثیر داره در سبب از این؟ هم باعث اسپازم چی میشه؟ قصبات میشه. خب تاپن هایپرسنسیتیویتی دو مرحله داره در سبزی، یکی مرحله مقدمش است، یکی مرحله مخدر است مؤخر است می باشین. در مرحله مقدم یعنی امو عکس العملی که در چند دقیقه به وجود میاد، امو عکس العملی که در پنج الا 30 دقیقه اول که وجود میاره، اینی را مرحله مقدم میگه. و این مرحله مقدم مسئولی از که هستند میدیاتور های ابتدایی امو استامین و سیروتونین و ازنوفیل که متکن فکتور هست استامین هاست. و در مرحله مؤخر در سبب عزیز در این حالت میگه بعد از 60 ساعت این عکس العمل چی میشه؟ بعد از 60 ساعت بوجود میاد و مسئول از این هستند سیکندری میدیاتور ها پروستاگلاندین و لیکوترین ها میباشه که در اسما که از برانکیال اسما در سبب عزیز امین سیکندری میدیاتور ها چی میشه؟ مسئول از این میباشه. خب اینجا ببینید در سبب عزیز پتوی اراشونیک اسید است که اراشونیک اسید باز دو پتوی را تعقیب میکنه، یکی ببینید سایکل اکسیژنیزیس و لایف اکسیژنیزیس که در نتیجه ازی لیکوترین ها چی میشه؟ افراز میشه. خب حالا مثلا تشوشاتی که از فارت اساسیت بوجود میه از تایپن هایپرسنسیتیویتی بوجود میه، شما میکانیزم ازی را ما فهمیدیم که چطور بوجود میامد، نه که انتیجن مثلا امو الارژن انتیجن پرزنتنسن میگرفت باز با تی سل معرفی میگرد، تی سل باز بی سل اتن بیکن، بی سل با ما انتیبادی اجی را تولید میکنه، انتیبادی اجی میامد سر مسحت مسل قرار میگرفت و مسل بالاخره انتیجن با امو انتیجن الارژن که باز بعد از دفعه دوم میامد سر انتیبادی اجی یکجا میشه، مسل چی میشه؟ تنبیه میکنه، مسل باز دیگرانیلشن میکرد. ما میکانیزم ازی را فهمیدیم در سوی عزیز. حالا امی اصلا ما تشوشاتی که از فرد حساسیت تایپان بوجود میه کدام است؟ دو نوع حساسیت یا دو نوع تشوشات از فرد حساسیت تایپان بوجود میه، یکی اصلا مدهای موضوعی است
و یکم عکس‌العمل‌های سیستمیک است. عکس‌العمل‌های موضوعی که به شکل لوکالایز میباشه، به شکل موضوعی در یک قسمت میباشه، و عکس‌العمل‌های سیستمیک ایرا باز انافلاکتیک شاک یا انافلاکسیس هم گفته میتونیم. دوستان عزیز، در عکس‌العمل‌های موضوعی که موجود هست، مثلا اگر این حساسیت در قسمت جلد ما باشه، در جلد ما ببینید دوستان عزیز خارش میداشته باشه، سرخی میداشته باشه، اندیوریشن به وجود میاره. مثلا اگر این عکس‌العمل‌ها در شش فقط در شش بوج بیا باز وجود چی میکنه، چون استامین افراز میشه. دوستان عزیز، ما گفتیم که استامین یکی از چی میشه، باعث تقلص عضلات میشه، عضلات در مسها میشه و باعث چی میشه، برانکوسپازم میشه دوستان عزیز، و دیگه باعث انسداد طرق تنفسی ما میشه دیجا، و دیگه که در بینیم باعث چی میشه دوستان عزیز، که وظایف عضی مسامین هایی که دوستان عزیز در افراز شد توسوی وحی ها را میکنه، وحی ها که توسوی شد افرازات بینی چی میشه بیشتر میشه، و این ها مریض هارش ما ببینیم دوستان عزیز که کسایی که حساسیت داره، حساسیت در قسمت های بینی مثلا کت گرد و خاک و مثلا کت اتریات و کت گولن پول ها کت عزیز چیز ها که بین حساسیت داره دوستان عزیز، یا این مریض ها به شکل دوامدار افرازات بینیش می عدسه دارن که امیر باز منم چیز میکنه الرژیک رهنارتس یاد میکنه. این بود عکس‌العمل هایی که به شکل موضوعی می آمد. مثلا در اما مثلا کسایی رو دیده باشه که بعضی با بعضی غذاها چی داره یا حساسیت داره، و بعضی غذاها را باعث الرژن یا میشناسه، و در این حالت باز تقلصات از امو عضلات مسفلی بیشتر میشه، و این اشخاص باز اصحالات ببینی که دردهای بدنی داره، اصحالات بیاج میشه پیدا میشه. و دیگه عکس‌العمل های سیستمیک است. در عکس‌العمل سیستمیک دکتر بزیز ایرا به نام انافلاکتیک شاک یا انافلاکسیس هم یاد میکنه. خب در سبب عزیز ایچ تو بوجود میاد، شما شنیده باشید در سبب عزیز مثلا یک نفر میگه چی کردن دوای پنسلین داد، بعد از اون میگه ایده شاک رفت، یا مثلا میگه که یک نفر از زنبور گزید و باز دکتر صاحب برش گفت اگر با وقت نمی آوردی شب خانه مریضت چی میشد از بین میرفت. اینا کلش در سبب عزیز چی هستن؟ مثال های از عکس‌العمل های سیستمیک تایپ 1 میباشه که امو مثال بیشتره که برتان مکانیزمش همون قسمی که بیشتر امو مثلا پنسلین میگیره، باز باتیو سل چی میشه پرزنت میکنه، و بعد از بی سل تنمیه میشه پلازما سل و آنتی بادی آی جی تولید میشه، باز سطح مسل قرار داد مکانیزمش هم یک مکانیزم از روسه بازی. خب دی عکس‌العملی که عکس‌العمل های سیستمیک چی میشه؟ در عکس‌العمل های سیستمیک درسته بازی مثلا گفتیم که بازن با مثلا یک نفری که با دواهای پنسلین حساسیت داشته باشه، یا با باز دواهای دیگه مثلا زهر زنبور و این چیزا، کلش در این حالت درسته بازی میدیاتور های کیمیاوی داخل دوران خون میشه، و این میدیاتور های کیمیاوی درسته بازی مثلا مثال از استامین، این میدیاتور های کیمیاوی چی میکنه؟ باعث واز دایلیتیشن رخا میشه، و یا ها توسو میکنه، و واسکل کرومیوتی دیجیش میشه بیشتر میشه، و یک توسو که در سبب عزیز فشار چی میشه سقوط میکنه، فشار ما چی میشه پایین میاد، و در نتیجه که فشار پایین آمد و اعضای حیاتی چی میشه در خون نمیرسه، و دیجه حالت عدم کفایه دورانی به وجود میاد که بالاخره شاک به وجود میاد. خب یعنی که و اول وای ها توسو کرد، فشار پایین آمد، با اعضای حیاتی خون نرسید، و بالاخره با فشار پایین آمد چی میشه شاک به وجود میاد. و دیگه که همچنان دیگه که همی استرام کیمیکل میدیاتور ها میره در کجا؟ در شش های ماده اوجه گرفت دکتر عزیز، باعث چی میشه؟ تقلص عضلات ملسا میشه، باعث چی میشه؟ برانکوسپازم میشه، و با شخصی میشه وقتی که یک شخص برانکوسپازم پیدا کرد همی برانکس های از یاک چی میشه؟ تنگ میشه، وقتی که برانکس ها تنگ شد این اشخاص به مشکل تنفس میکنه، و مشکلات تنفسی به یا پیدا میشه که ایره باز میگیم نفس تنگی یا دسپنیا، سایس به این اشخاص دسپنیا پیدا میشه. دیگه که گفتیم که واسکل پرمیلیتی که بیشتر شد در سبه عزیز در قسمت های انجره و زیمایی میشه، این قسمت های انجره میپنده، وقتی که انجره پندید باعث چی میشه دیگه همین انسداد طرق تنفسی میشه، یک شخصی که تنفس طرقیش بند شد دیگه ای که در نتیجه به چی میشه میمره از بین میره. و اینی عکس‌العمل های سیستمیک بود که از چی به وجود میامد در سبه عزیز؟ از میکانیزمش امو تایپ 1 هایپرسنسیتیویتی بود. خب این ساینس سپتم
در شکل به شما نشان داده شده که مثلا در قسمت ریسپیریتوری چی صورت میگیره، در قسمت گاسترو انتستینال ترکت ما چی صورت میگیره که همین کلینیکال میتر هایی که فراز شد دیگه، هم مثلا در ببینید که در سکن چی صورت میگیره، فلاشینگ، ایچینگ، هیویس، و مثلا در قسمت تنفسی ما نفستنگی و هارسنس و ویزینگ. این یک شکل از انافلاکسیس یا انافلاکتیک شاک است که دیگه به شما نشان داده شده. خب تداوی فرد حساسیت تایپن یا الرژی را چطور میکنیم؟ اولی که اهداف تداوی ما چی هستن؟ اهداف تداوی اگر به شکل سیستمیک به وجود آمده بود، اکسل عمل سیستمیک بود، در حالت اولی که در سبه عزیز ما تقویه وظایف قلبی و تنفسی را باید بکنیم، دیگه که کم نبودن تاثیرات میدیاتورها کیمیاوی یا از بند بردن یا که تاثیرات از را کم بکنیم یا ای را از بند ببرین، این اهداف تداوی ما هستن. و بخاطر نبودن اعراض و علائم الرژی شما چی میکنین در سبه عزیز؟ اولی که خب میبخشید یه اشتباه شده، این انتی استامین است. اول ما انتی استامین میتیم، این که ضد استامین میتیم، یعنی اغذاهای H1 بلاکر میتیم، یعنی اغذاهای استامین ما بلاک میکنیم که نگذاریم که استامین به سر از همی اغذاهایش یا چی بکنه تاثیر بکنه. ما دواهای انتی استامین میتیم یا H1 بلاکر میتیم. دیگه ای که در سبه عزیز مونتلیکاست میتیم یا لیکوترین ریسپتور بلاکر میتیم. شما گفتیم که لیکوترین چی تاثیر داشت، برانکوسپازم میکرد، باعث تاثیرات مشابه استامین ولی از استامین قوی تر سیست، باز دایلیتشن میکرد، برانکوسپازم میکرد. اینی تاثیرات چی بود؟ لیکوترین بود. آره ما دواهایی میتیم که اغذاهای لیکوترین بلاک بکنن، از این جمله چی؟ مثلا مثال از این مونتلیکاست میتیم. دیگه ای که مسل استبلایزر میتیم در سبه عزیز چی تو؟ مثلا اینی مجرات مسل است. خب قطع از این مثلا چی دیجه ببینید که انتیبادیز در سبه عزیز هست، انتیبادی قطع از این شده نصب شده. و دیگه ای که بازی ببینید که انتیجن که میاید قطع از این مثلا یه انتیجن است. خب واسه تنبیه چی میشه؟ مسل میشه. در داخل مسل چی بود در سبه عزیز؟ مثلا گرانیول هایی که بود در اینجا مثلا هسترامین است، سریتونین است، دیگه هم سینفیل که متکن فاکتور هاست داخل ازی. ما دواهای میتیم که اینی غشای استامین چی شد در سبه عزیز تقویه شد تا امی استامین از این چی بیرون نشوه. مسل استبلایزر میتیم، مثلا مثال از این کدام دو مثلا کیتوتوفین. و دیگه هم ادرینالین اگر انافلاکتیک شاک به وجود آمده باشه به خاطر از اینکه ما بتانیم تقلصات قلب بیشتر بکنیم، بیان سیمپاتیک باشه با ما، مثلا فشار بلند ببریم، تقلصات قلب بلند ببریم، در این حالت ما چی میکنیم؟ ادرینالین ظرف میکنیم. ادرینالین دیگه هم کورتیکوستروید میتیم، مثال از این یک دوایی که مثلا اینجا پرنیزولون میتیم. به خاطر تداوی از این تریپن هایپرسنسیتیویتی ما اینی دواها را میتیم. خب اینی 455 میباشید چی هستن؟ انتی هستامین است. خب اینجا یک به شکل سناریو به شما گفته شده، میگه یک شخص با آمدن از اینکه فصل بهار میایه با این شخص نفس تنگی پیدا میشه. سیس یک شخصی که با بهار میایه، این شخص زمانی که با همی گلها روبرو میشه با این شخص نفس تنگی پیدا میشه. به نظر شما علت نفس تنگی چی بوده میتونه و چطور تداوی میکنیم؟ دوست به عزیز علت از اون هم باز همون تایپن هایپرسنسیتیویتی هستن که در این حالت که این شخص قبلا با ایگلها دیگه حساسیت داشت، در مقابل از این قبلا انتیبادی آی جی شده بود، تولید شده بود و این انتیبادی آی جی در سطح مثل قرار داره. خب هر سالی که مثلا باز این کته همین گلها رو برو میشه، همین انتیبادی همین پلان گلها میای کته انتیبادی آی جی یک جا میشه، مثلا تنبیه میکنه و مثلا باز افراز میکنه، هسترامین میکنه. هسترامین که در سبه عزیز افراز شد، مثلا ببینین در سبه عزیز این قسمی اگر لومن برانکاس ما باشه، سایز دکتر وز ای را فرض بکنه یک قسمت لومن از برانکاس باشه. خب این قسمت دکتر وز ای جاغویه هاست و دیگه هم سموت مسل هست در اطراف ازی دکتر وز این قسمی گردگرد ازی. خب دیگه قسمی این سموت مسل هست. اول استرامین چی میکنه در سبب عزیز؟ باعث تقلص این سموت مسل میشه. این سموت مسل که تقلص کرد در داگر از این برانکاس، این برانکاس چی میشه؟ تنگ میشه. یکی دومی که اویه ها تواصل میکنه، اینی اویه ماست، این اویه که تواصل کرد با سر از این برانکاس چی میکنه؟ باز هم فشار آورده شد، صحیح شد. خب دیگه ای که باعث چی میشه؟
دیگه باعث افرازات غدوات دیگه میشه، و قسمت که این غدوات افرازات کرد داخل از لومن میاد، لومن تنگ میشه. ببینی از یک طرف او ها توسل کرد، از طرف دیگه خود افرازات جمع شد، از طرف دیگه مو عضلات چیکار تقلص کرد، بالاخره لومن چی شد، برانکس چی تنگ میشه از اثر استرومین. پس این شخص خوب تنفس کرده نمیتونه، با این چی میشه نفس تنگی پیدا میشه، سیس بخش با این چی میشه نفس تنگی پیدا میشه. و باز اموز که این را ما یه حالت چی میگیم به نام برانکل اسما میگیم دوستو عزیز. خب و تداوی از این را چطور میکنیم به نظر شما؟ اوایی که تداوی کنیم، تداوی چطور میکنیم؟ برانکو دایلیتور میتیم، یعنی ما دواهایی میتیم که برانکس ما چی بکنه توسل بکنه. دیگه کورتیکوستروید میتیم، دیگه موتولیکاس میتیم که بیشتر از بس کردیم. و اینی تمامش مثال های ترپان هایپرسنسیتیویتی بود. تو مثال دیگر هم دیگه گفته شده که باز شما همراه خود بخونین و سر از فکر بکنین. یکی میگه یک شخص بعد از تطبیق پنسیلین براش نفس تنگی دلبدی رش پیدا میشه، فشار خون هم سقوط میکنه و نفس تنگی براش پیدا میشه. به نظر شما علت نفس تنگی و دلبدی چی بوده میتونه؟ اگر با موقع اقدام نشه باعث چی میشه؟ علت از پاس هم ببینیم در سبز استپان هایپر سنسیتیویتی است، اصلا مال های سیستمیک تو بوج می امو انافلاکتیک شاک بیشتر سر میکانیزم بحث کردیم. در بسر پنسیلین اینی حادثه صورت میگیره و شخص به چی میره؟ به شاک میره. از یک طرف یک نفر فشارش سقوط کرد، به شاک رفت، به اعضای حیاتیش خون نرسید، و از طرف دیگه ببین رسابه عزیز که برانکوسپازم میشه، خوب تنفس کردن نمیتونه، و اگر پیش رفته شوه حنجره از بند میشه. این تمامش فاکتورهایی است که بالاخره یک شخص اگر خوب به وقت اقدام به شخص نشه و تدوی نشه، این شخص میشه از بین میره. تشکر از توجهتون.